مدینه سعیدова به دفتر رادیو آزادی در شهر خوجند آمده است تا بگوید برای مرگ پسرش از کسی دعوا ندارد. پسر 30 ساله او را کارمندان پلیس 8 آگوست دستگیر کرده 2 روز پس جسدش را به نزدیکان دادند. مدینه سعیدова 29 آگوست در صحبت تلفنی به رادیو آزادی گفته بود میخواهد خودکشی پسرش تفتیش و گناهکاران جزا گیرد. حالا باوری حاصل کرده است که پسرش خودکشی کرده است. رفت باز یک بار دیگر به بیرون نگاه کرد به پسش. بعد این طرف آمد و گم شد. بعد از یک لحظه سچاقش را به اون طرف پرتافت. سچاق پریده رفته زمین به افتید. بعد یک بار دیگر آخرین بار فرزندم از پس دیوار همون در آمد از پس دیوار طرف قسم حوضچه یک بار سرش را انمیخیل کرد و کلش را با گرفت. یک آخرین بار به بیرون نظر کرد. با همین از بین 3 دقیقه و 4 سکند همیخیل وقت گذشت که از بیرون قراول دویم آمد برای گرفتن مواد خوراکه به بیرون رفته بود است. در آمد بعد قراول دویم به طرف پرگولچینه رفت و از اونجا صدا شد مگر که این قراول دوید. این قراول دوید و رفت و باگشته آمده دویده کلید را گرفت و این در کشاده در اساسی را به بیرون برآمد. به فکرم آدم ها را فیراد کرد که آدم های بسیار ملیسه های بسیار آمده به درون دویدن رفتن و بعد از چند لحظه بچه من برداشته 2 ملیسه برداشته از دست و از گردنش بیرون برآوردن. من همین جا دیدم که الکی بچه من در داخل جایی که آخران رفت سرش را کشید نگاه کرد خودش را به مرگ رسانیده است یا که مرده است یا که نمرده است لیکن در دست آنها برآمد. مقامات درباره مرگ این جوان رسما واکنش نکردند. در تشخیص طبی دادگاهی آمده است در بدن دمیر عابدوف یگان زخم پیدا نکردند. رادیو آزادی مستقلانه این چیز را تصدیق کردن نمیتواند. به گفته مادرش دمیر عابدوف پیشتر زندانی شده بود و قبل از مرگ به نزدیکانش گفته است دیگر به آنجا رفتن نمیخواهد. یگان مجبوری نکردن بچم خودش این کارو کرد چون که در آزادی وقتی که بود در کافتوکاو قرار داشت با جرمی بندی 237 قسمی 2 این неподчинение властям статьяш همین وجود داشت. میگفت که اگر اوچه مرا اگر مبودو کدا مرا قپند برن من این کار ترمه رفتنی نیستم. من دیگه ترمه رفتن نمیخواهم. به من حیات ترمه کار و زندگی ترمه زندان در کار نیست. من دلگیر شدگی هستم. من در این 9 ماه قطعی کودکان و زن و فرزندم زندگی کردم. شیرینی و لذتی حیات فهمیدم. من دیگر به زندان رفتن نمیخواهم میگفت. لیکن وای نگفت که این گونه به زندان نمیرود. خودش را نابود میسازد و لیکن به زندان خودش را نمیدهد. این زن قبلا از دادسانی ولایت سوخت طلب کرده بود که مرگ پسرش تحقیق شود، اما حالا میگوید از دعواش دست کشیده میخواهد مرگ پسرش دیگر موضوع بحث در شبکه‌های اجتماعی نگردد. در تاجیکستان این یگانه حادثه نیست که ساکنان بعد بازداشت از سوی کارمندان مقامات قدرتی در شرایط مرموز جان میدهند. ولی مرگ دمیر عابدوف از کمترین حالت‌های است که نزدیکانش از دعوای خود برای تحقیق قضیه دست میکشند. فرزان محمدی، مولا رجب یوسفی، رادیو آزادی، شهر خوجند.